اگر که بخواین درمانگر خوبی باشین لازمه که بدونین که مشکلی که توی بدنتون دارین از کجا نشأت میگیره. برای دونستن اینکه این مشکل از کجا نشأت میگیره باید انرژی‌های مختلفی که توی بدن وجود داره رو باهاش آشنا باشین. توی این ویدیو میخوام شما رو آشنا کنم با انرژی‌هایی که توی بدن ما وجود داره. به نام خدا. من ساناز امینی هستم، با یک ویدیوی دیگه در خدمتتون هستم در رابطه با سوژوک تراپی. امروز میخوام در مورد این باهاتون صحبت بکنم که بدن ما چه انرژی‌های مهمی داخلش در جریان هستش. همینطور که میدونین انرژی‌های مختلفی توی بدن در جریان هست که این انرژی‌ها باعث میشه که بدن ما زنده بمونه و بتونه حرکت بکنه. هر وقت که این انرژی‌ها رو نداشته باشین دیگه بدن ما زنده نیست و به یه جسد بیجونی تبدیل میشه که اصلا هیچ کاری نمیتونه انجام بده. حالا این انرژی‌ها به چه صورتی توی بدن هست؟ معمولاً طب‌های مختلف اومدن روی انرژی صحبت کردن و نظرات مختلفی در این زمینه دادن. سوژوک تراپی یه مقدار زیادی از طب چینی استفاده کرده و انرژی‌هایی که توی طب چینی مطرح هستش رو بیشتر استفاده کرده برای اینکه بگه که به چه ترتیبی میشه روال انتقال انرژی در بدن رو دنبال کرد و متوجه شد که اگر مشکلی در بدن وجود داره در ارتباط با کدوم انرژیه. اگر که یادتون باشه توی ویدیوهایی که من اول این کانال گذاشته بودم که در مورد هر کدوم از اعضای بدنی که مهمه توی بدن، تمام ارگان‌هایی که توی بدن مهم هستن و انرژی‌زا هستن صحبت کردم، بهتون گفتم که ما 12 تا انرژی داریم که همون انرژی‌های گرما و سرما و باد و رطوبت و خشکی و داغی هستن که این 6 تا انرژی هر کدومشون یه ینگ دارن، یه یین دارن که این ینگ و یین توی بدن وقتی که ایجاد میشه باعث میشه که خیلی از مشکلات رو توی بدن برطرف بکنه و بتونه به بدن ما انرژی های مختلف رو بده که بدن در تعادل قرار بگیره. این 12 تا انرژی بحث خودشون رو داره که از توی مریدین های خاصی که توی بدن در جریان هستن که توی همون ویدیوهایی که اول کانال هستش من در مورد این مسئله کامل براتون صحبت کردم که مسیر انرژی های مریدین هاشو به چه ترتیبی هست. اگر تا حالا ندیدین میتونین برین اونا رو ببینید که آشنا بشین با مسیر انرژی ها توی مریدین های مختلف. حالا گذشته از این ما یه سری کانال های دیگه هم داریم، کانال های انرژی دیگه هم داریم که اینها باعث میشه که توی بدن اتفاقات مختلفی بیفته، سلامتی حفظ بشه یا اینکه مشکلاتی در رابطه با سلامتی ایجاد بشه. حالا اصلا کلا کانال های انرژی به چه صورتیه؟ ببینید وقتی که شما به یه انسان نگاه میکنین یا اصلا حیوانات یا حتی گیاهان، وقتی که نگاه میکنین یک چیزهایی هستش که به صورت فیزیکی وجود دارن و شما میتونید ببینید با چشم غیر مسلح، همینجوری به حالت عادی ببینید، مثل گوشت و پوست و حالا فرض کنید استخوان رو حس بکنین، وقتی که دست بزنین خیلی به بدن انسان یعنی لمسش بکنین خیلی از قسمت‌ها رو میتونین زیر انگشتاتون احساس کنین. اینها یه قسمتی از بدن رو تشکیل میدن که در حقیقت جسم مادی ما رو تشکیل میدن. ولی جسم متافیزیکی ما و جسم غیر مادی ما همون انرژی هستن که در کانال‌های مختلف توی بدن در جریان هستن. حالا این کانال‌ها به چه ترتیبی هستن؟ علاوه بر اون کانال‌های مریدین هایی که الان خدمتتون گفتم، ما یه سری کانال‌هایی داریم که به صورت افقی در طول بدن در جریان هستن. یه سری کانال‌ها داریم به صورت عمودی توی بدن در جریان هستن. کانال‌هایی هم هستش که به صورت مورب در بدن در جریان هستن. یه سری کانال‌ها هم هستن که به صورت مارپیچ دور بدن میچرخن، یعنی دور بدن داخل بدن منظورمه، توی لایه داخلی بدن به صورت مارپیچ از بالا تا پایین میچرخن. حالا برای چی ما باید اینا رو بدونیم؟ دلیل دونستن این که انرژی‌ها به چه ترتیبی توی بدن در جریان هستن رو میخوام با یه مثال بهتون بگم. گاهی اوقات بعضی از بیماران که مراجعه میکنن به پزشک، یعنی که مراجعه میکنن به یک درمانگر، میگن که من مشکلی توی چشم فرض کنی راستم ایجاد شده و همون مثلا فرض کنی درد میگیره یا اینکه گاهی اوقات اذیت میشه. بعد علاوه بر توی چشم راستم توی مثلا فرض کنید گلومم همین مشکل رو دارم، حالا یا سمت راست یا سمت چپ، یا اینکه فرض کنین توی قسمت پایین‌تر مثلا تو قسمت سینه‌م مشکل دارم، درد دارم و به همین ترتیب
جاهای مختلف بدنشون رو ابراز ناراحتی میکنن ازش. حالا این چه ربطی این قسمت ها با همدیگه داره؟ اگر که شما دقت کنید ببینید مشکلاتی که یک بیماری به شما میگه در یک خط راست هست، یعنی فرض کنید که اینجا چشم راستش، بعد میاد اینجا مثلا سمت گلوی راست، سمت راست گلوش، سمت سینه راستش و همینطور به پایین پای راستش این مشکلات رو داره، متوجه میشین که اشکال از انرژی هستش که داره از سمت راست بدنش میگذره. یا به همین ترتیب مثلا فرض کنید توی قسمت چپ بدنش مشکل داره، متوجه میشین که اشکال از انرژی هستش که توی قسمت چپ بدنش داره میگذره. پس شما اگر بتونید جهت انرژی و مقدار انرژی رو در کانالی که از سمت راست بدن یا از سمت چپ بدن، یعنی کلا از قسمتی که مشکلات بیشتری توی اون قسمت مطرح میشه، اگر بتونین اون انرژی رو تنظیم بکنین، مشکلات طرف هم همه با هم برطرف میشه. اصلا یکی از خصوصیات طب کلنگر اینه، وقتی شما میگین طب کلنگر، میاد کل بدن رو با هم در نظر میگیره و میاد میگه که اگر شما چشم راستتون مشکل داره و همچنین قسمت راست گلوتون مشکل داره و سینه سمت راستتون مشکل داره، پس اینا رو ما در کل بهش نگاه میکنیم، میگیم آقا جان این کانال انرژی سمت راست کلا مشکل داره، ما کانال انرژی سمت راست رو میایم انرژی رو تنظیم میکنیم، باعث میشه که اصلا کلا مشکل طرف خوب بشه. یا اینکه به همین ترتیب اینجوری در نظر بگیریم که یه نفر بیاد بگه که من کلا تو 2 تا چشمام مشکل هست، بعد توی قسمت گلوم کل گلوم مشکل دارم، قسمت فرض کنی کمرم از این ور تا این ور کامل درد میکنه. یعنی نشونه هایی که به شما میده به صورتی بده نشونه ها رو که شما احساس کنین که ما الان داریم توی یک خط افقی روی بدنش مشکلات رو پیدا میکنیم. در این صورت مشکلات توی کانال هایی هستش که به صورت افقی در بدن جریان دارن. شما کافیه که مسیر انرژی کانالی که به صورت افقی در بدن جریان داره رو پیدا بکنید و توسط آهنربا یا توسط دانه‌های جهت‌دار جهت انرژی رو درست بکنین و خیلی راحت تمام مشکلات شخص حل میشه. مثال بعدی در حالتیه که این مشکلاتی که توی بدن هست توی حالت مورب توی بدنش جریان داشته باشه، یعنی مثلا توی چشم راستش، بعد گلو سمت چپش، فرض کنین شونه یه سمت چپش، همینجوری میبینین که یه خط مورب اگه توی بدن در نظر بگیرین، اینجوری خطای مورب به این ترتیب توی بدن هستن. در روند یه خط مورب توی بدن مشکلش جریان داره و قسمت‌های مختلفش مواجه با مشکل میشه. اون وقته که میتونید تشخیص بدین که روی کانال انرژی مشکل داره شخص که به صورت مورب از اون قسمت ها میگذره. تا اینجا اگر مطالب رو خوشتون اومده حتما لایک کنین، برام کامنت بنویسین، چون هم به من دلگرمی میده، هم باعث میشه که یوتیوب ویدیو رو به افراد بیشتری پیشنهاد بده و افراد بیشتری با این مطالب آشنا بشن و بتونن مشکلات خودشون رو توسط علم سودجویی برطرف کنن. پس فراموش نکنین حتما برام لایک و کامنت بذارین. اگر هم تا حالا ویدیو رو سابسکرایب نکردین، فراموش نکنین که سابسکرایب بکنین، چون که مطالب خیلی جالبی و من میخوام باهاتون به اشتراک بگذارم. ازتونم درخواست میکنم که این ویدیو رو یا کلا کانال رو به دوستان و آشنایانتون معرفی بکنین، چون ما هرچی بتونیم این علم رو بیشتر اشاعه بدیم، افراد بیشتری باهاش آشنایی پیدا میکنن و میتونن ازش استفاده بکنن. حالا میریم روی یک کانال انرژی دیگه که حالا مطرح میشه. اون کانال انرژی به صورت مارپیچ توی بدن جریان داره. بیشتر درمانگرا روی این کانال مارپیچ خیلی تاکید دارن و میتونن از روش مشکلات بدن رو تا حد خیلی زیادی برطرف بکنن. اینا به حالت مارپیچ توی بدن هستن و مطمئنن اگر که مشکلی اختلالی توی مسیرشون ایجاد بشه به صورت مارپیچ عمل میکنه و شما میتونین با دنبال کردن مسیر مارپیچ توی بدن مشکلات رو حل بکنید. 6 تا یا 8 تا کانال توی بدن شما میتونین در نظر بگیرین که این کانال ها از اینجا که شروع میشن به این ترتیب حرکت میکنن، میرن پشت و دوباره میان به سمت جلو و همینجوری حرکت میکنن. من توی ویدیوهای بعدی که کم کم بریم جلوتر و مطالب رو بیشتر برای شما بخوام بازش بکنم،
این مسیر 6 تا یا 8 تا کانال رو چون هر دوش در نظر گرفته میشه، هم با 6 کانال در نظر گرفته میشه، هم با 8 تا کانال در نظر گرفته میشه، بهتون میگم که چه چیزهایی در سر راه هر کدوم از این کانال ها قرار میگیره و شما میتونید خیلی راحت با تشخیص مشکلاتی که در مسیر این کانال ها هستش این مشکل رو حل بکنید. حالا فرض کنید ما فهمیدیم که روی کدوم یکی از این کانال ها مشکل وجود داره و بخوایم حلش بکنیم. اون موقع است که این مبحثش سوجوک میاد، یه تفاوتی ایجاد میکنه با طب چینی. چون که طب چینی وقتی که کانال رو مشخص کرد که روی کدوم کانال مشکل داره، اگر که بخواد از سوزن یا از طب فشاری استفاده بکنه که معمولا طب چینی خیلی روی سوزن تاکید داره و از سوزن استفاده میکنه، طب چینی میاد روی این کار میکنه که سوزن رو در امتداد کانال مورد نظر قرار میده و در جهتی که میتونه انرژی رو توش کم یا زیاد بکنه. پس روی بدن بزرگ کار میکنه، میاد میگه که الان این کانال داره از اینجا میگذره، پس فرض کنی یه سوزنی اینجا میزنه ولی حالا جهتش و اینا احتیاج به آموزش داره که به چه ترتیبی میخواد جهت رو براش در نظر بگیره. ولی ما حالا میایم توی سوجوک چیکار میکنیم؟ توی سوجوک کاری که ما میکنیم اینه که میایم روی انگشت 60 تمام کانال هایی که روی بدن هست روی انگشت 60 تنظیم میکنیم. یعنی میایم میگیم که الان مثلا فرض کن اگه اینجا توی این کانال مشکل پیدا کرده بشه ترتیب ما میتونیم روی انگشت 60 یا از آهنربای میله‌ای به این ترتیب استفاده کنیم. از آهنربای میله‌ای، اینها آهنربای میله‌ای هستش که یه سمتش زرده و یه سمتش سفید، امیدوارم تو فیلم مشخص باشه، استفاده بکنیم که به چه ترتیبی اینو روی دستمون بگذاریم که بتونه مشکل رو برای ما برطرف کنه. یا اگه آهنربای میله‌ای در دسترس نداشتیم میتونیم از دانه‌های جهت‌دار استفاده بکنیم. دانه‌های جهت‌دار مثل دانه سیب، از برگ گیاه استفاده بشه، یا اینکه چیزهایی که من حالا توی ویدیوهای بعدی بهتون میگم که چه چیزهایی رو میتونیم استفاده بکنیم به عنوان دانه جهت‌دار. خب فکر میکنم که تا این حد توی این ویدیو کافی باشه. من توی ویدیوهای بعدی، البته نه دقیقا ویدیوی بعد چون مطلب یه مقداری ممکنه سخت باشه متوجه شدنش، من اول باید یک سری نکات اولیه رو در موردش بهتون بگم، بعد برم سر وقت این که دقیقاً جهت‌های کانال رو توی بدن براتون توضیح بدم. به تدریج به همه اونها میرسیم، نگران نباشید. فقط یه جوری میخوام ماجرا رو توی کانالم پیش ببرم که اون دوستانی که دارن ما رو همراهی میکنن و از سوجوکی چیزی نمیدونن گیج نشن. میدونم که توی این کانال افرادی هستن که خیلی هم از بودنشون خوشحالم. این افراد قبلا دوره‌های مختلف سوجوکو گذروندن و الان اطلاعات خیلی بیشتری دارن، حتی شاید اطلاعاتشون از من هم بیشتر باشه، ولی از اونا خواهش میکنم که یه مقداری صبر و تحملشون رو بیشتر بکنن، چون ما میخوایم که جوری پیش ببریم مطالبو که همه متوجه بشن، حتی افرادی که برای اولین بار دارن با سوجوک آشنا میشن. پس تا ویدیوی بعدی همه شما دوستان رو به خدا میسپارم. شاد و سلامت باشین. خدا نگهدار.